درود دوستان، به کانال سارا اسکیل خیلی خوش اومدین. توی ویدیوی قبلی یاد گرفتیم که چطور بک‌گراند مرغ سوخایی رو توی نرم افزار فتوشاپ حذف کنیم. حالا اگر هنوز اون ویدیو رو ندیدین، لینکش رو توی دیسکریپشن گذاشتم. اول اون ویدیو رو ببینید و بعد این ویدیو رو پلی بزنید. امروز میخوام همین عکس رو تبدیل کنم به استوری موشن تبلیغاتی با تخفیف ویژه. ببینید چطور میتونیم با افکت‌های ساده خود نرم افزار پریمیر یک استوری موشن جذاب خلق بکنیم و وقتی مخاطب استوری رو ببینه هیچ وقت از دستش نمیده. بریم شروع کنیم. نرم افزار پریمیر رو باز کردم. تو قسمت نیو پروژکت روش کلیک میکنم. توی این قسمت لوکیشن رو انتخاب میکنیم که هر جایی دوست داشته باشیم تو لوکیشنتون رو انتخاب بکنید. خب من اینجا سلکت رو میزنم و کرییت رو میزنم. خب تو این قسمت فایل نیو ما یه دونه نیاز به سیکونس داریم. هم میتونی از این قسمت به هم میتونی کنترل ان رو بزنیم. روش کلیک میکنم. اینجا از قبل من چون روی 1080 و 30 فریم کار کردم همونجا قرار گرفته. خب روی همین کلیک میکنم که 0 تا 100 رو قبلا گفتم. رو قسمت ستینگ اینجا میام سایز استوری رو یا شورت ویدیو رو میخوام بذارم. پس سایز 1080 در 19 پیکسل، یعنی دو تا سایزشون جابجا است. چون من معمولا برعکس انجام میدم، یعنی افقی انجام میدم. حالا میخوام عمودی باشه. این دوتا تیک ماکسیموم رو حتما بزنیم و اوکی رو میزنم. حالا توی این صفحه اولین چیزی که باید داشته باشیم بک‌گراند. میام توی فولدرم یه دونه بک‌گراند از اینجا میکشم و میندازم این قسمت. خب البته که میتونیم اول بندازیمش اینجا. من چون مستقیم عادت دارم یا میندازم اینجا، از همون اول انداختمش. خب سایزش رو کوچیک میکنم. سایز روی از این قسمت افکت کنترل اسکیلش رو میام روی 50 و 50 زیاده میذارم روی 80. خب روش که دابل کلیک بکنین از توی این قسمت روی 10 قرار بدم. از اینجا هم میتونین شما سایز بک‌گراندتون رو کوچیک بزرگ کنید. ببینید یک حالت، من الان میام اینجا دابل کلیک کنم، ببینید که یک حالت کاغذتور یا اون حالت تاخوردگی و چروک رو داره و من میخوام بک‌گراند برای بک‌گراند کارم حالت چروک رو داشته باشم. بعد از اینکه بک‌گراند رو آوردم، تمام این حالا ساوند افکت و تمام اینا رو من توی کانال تلگرام میذارم برای تمرین. و حالا بعد از اینکه بک‌گراند رو گذاشتیم میام خارج از کاد کلیک میکنم روی این انجام نشه. تو قسمت ابزارها میام الیپس تور رو انتخاب میکنم. یه دونه الیپس با گرفتن شیفت که حالت الیپس در بیاد. اگه ولش کنیم حالت بیزی میشه. حتما شیفت رو نگه دارید و این رو میام اینجا قرار میدم. از اونجا که میتونیم مثلا روی 10 قرارش بدیم، سایزش رو بزرگتر کنیم، میخوام الیپسم یک مقدار دیگه بزرگتر این شکلی باشه. خب الیپس رو اینجا قرار میدم، فیتش میکنم اینجا. رنگ الیپس رو دقیقا میخوام همین رنگ این داشته باشم که حالا قبلا طراحیش رو انجام دادیم. پس رنگ الیپس رو تو قسمت شیپ های اینجا میام روش دابل کلیک میکنم و اون نارنجی رو اینجا میخوام بدم. البته میتونی از گرادینت هم استفاده کنی، ولی خب من میام برای اینکه کارمون رو سریع انجام بدیم از همون رنگ نارنجی استفاده میکنم. من این رنگ نارنجی و الیپس رو میخوام با بکم تلفیق بکنم. پس روی همین الیپس که قرار گرفتیم میام این قسمت پایین آخر اینجا نوشته بلند مود که بلندینگ مود ها هم توی ایلاستراتور داریم هم فتوشاپ. میام اینجا و یکی از اینا رو مالتی پلی که بزنم قشنگ من زومش بکنم، میبینید که این چروک ها داخل این الیپس افتاده و شما میتونید از گزینه‌های دیگه هم مثلا اوورلی هم استفاده بکنید. بستگی داره که میخواین تم کاریتون چجوری باشه، یا مثلا این حالتی باشه. ولی من روی همون مالتی پلی میذارم که دیگه زیادم وقتی ویدیو نگیریم. حالا نیاز به نوشته دارم. یه نوشته ای که این بالا میخوام داشته باشه حالت کج باشه. پس میام دوباره توی ابزارها تایپ تول انتخاب میکنم، یک کلیک اینجا میزنم. البته روی خود الیپس هم قرار گرفت، یه کنترل زد میزنم. خب برای اینکه روی این فایل گرافیک روی فایل الیپس هم قرار نگیره، خارج از کاد کلیک میکنم که انتخاب نشده باشه و میام حالا تایپ رو انتخاب کنم. الان میبینید یه دونه گرافیک دیگه، یعنی یه دونه فایل دیگه اینجا برای ما ایجاد کرد. حالا اینجا می‌نویسم فراید چیکن. رنگش رو میام تو قسمت اسنشیال گرافیک نداریدش، بیاین تو قسمت ویندو و اسنشیال گرافیک رو فعال بکنید. اینجا به محض اینکه من روی خود مت کلیک بکنم اینجا نمایان میشه تمام تنظیماتش و میخوام از رنگ نارنجی اینجا بگیرم و سایزش رو هم میخوام سایز بولدش بکنم، یه همچین حالتی باشه. خب حالا این دوتا رو میخوام از هم جدا کنم. پس من میام چیکن رو اول انتخاب کنم، یه کنترل ایکس میزنم که کلن جدا بشه و خارج از کاد دوباره یه پیست رو میزنم
میبینید که دقیقاً این حالتی. میبینیم الان دو تا فایل جداگونه دارم. این رو سایزش رو خیلی بزرگ میکنم و میتونیم حالا خود نوشتم تاهوما هست و یه فونت بولد میخوام باشه، از همون آریال خودمون استفاده میکنیم بولد. توی این قسمت میتونیم بلک رو استفاده کنیم، این بهتره. یه کوچولو فراید رو من کجش میکنم اینجا، یکم هم کوچیک‌تر، خیلی دیگه کج شد اینجا. چیکن رو هم باز کجش میکنم، میام باز سایز کوچیک‌تر و میخوام فراید رو این چیکن رو اینجا قرار بدم. خب مرغ سوخاری و چیکن هم رو همون تاهوما میتونه آریال هم همون آریال باشه ولی رگولارش باشه. خب یعنی میتونید از نرو هم استفاده کنید ولی نه همون رگولار رو بذارم بهتره. یک مقدار هم سایزش رو کوچیک میکنم و اینو اینجا قرار میدم. حالا رو به فراید میخوام یه دونه افکت بدم. تو قسمت افکت ها، تو قسمت ویدیو ترانزیشن 2 تا BCC دارم که اینا رو خودم نصب کردم و فیلم ایمپکت هم خودم نصب کردم که همه اینا رو گذاشتم توی کانال که چجوری اینا رو دانلود کنید و نصبش بکنید. از اولین فیلم ایمپکت میخوام استفاده کنم برای نوشته فراید. این رو روی این قرار میدم ببینم کدوم ماست. خب پلی رو میزنم، یه بار دیگه این شکلی میاد پایین. میبینید میخوام از گزینه سوم فولد موشن استفاده کنم. اینو روی این کلیک میکنم و پیست رو میزنم این شکلی. ببینید این از قسمت بالا میاد به پایین. اگه بخوایم برعکسش کنید، از سمت پایین بیاد به بالا، روی خود اون ترانزیشن کلیک بکنید، تو قسمت افکت کنترل میاد اینجا به ما نمایان میشه. ریورس رو که بزنیم برعکس میشه. ببینید از پایین میاد به بالا. اون موقع از بالا به پایین می اومد نوشتمون، الان از پایین میاد به بالا. و چیکن رو میخوام از بالا بندازم پایین، یعنی به محض اینکه فراید وارد صفحه میشه چیکن از بالا بیاد پایین. پس چیکن رو انتخاب میکنم، فقط کافی از پوزیشن استفاده کنیم. پوزیشن 960 که داریم میریم بالا، معمولا 960 و 540 و 100 خود نرمال و پیش‌فرضشه. 960 رو من میبرم بالا، یک کیفریم ایجاد میکنم و کیفریم رو میام اول قرار میدم و اینجا می‌نویسم همون 960 که داشتیم. خب من الان یه پلی رو بزنم، ببینید این خیلی آروم داره چیکن میاد پایین و من میخوام کجا چیکن بیاد پایین؟ به محض اینکه فرای از اینجا که هنوز کامل ثابت نشده، پس میام اینجا رو یک مقدار زوم، این برای چیکنه. چیکن رو یکم به هم نزدیک میکنم و چیکن رو یک کوچولو میارم جلوتر، ببین اهرامم از اینجا باشه. پس فراید میاد بالا و چیکن میفته پایین. حالا به محض اینکه نوشتم میاد و چیکن میاد، میخوام این سوخاریم هم وارد صفحه بشه. سوخاری رو میام سایزش رو روی 50 میذارم، سایزش روی 50، هنوز کوچیکتر روی 30 قرارش میدم. از اینجا خودمونم میتونیم کوچیکترش هم بکنیم. خب خوبه. این میخوام اینجا قرار بده. یک مقدار اسکیلم رو میخوام بیارم پایین تر، سایزش هم یک مقدار بزرگتر کنم. شیفت و نگه نداشتم، شیفت و نگه میدم و این رو اینجا قرارش میدم و کلن این رو هم سایزش رو یک مقدار بزرگتر اینجا میخوام قرار بدم. خب حالا میخوام به محض اینکه نوشتم وارد صفحه میشه، خود این عکس هم وارد صفحه بشه. اینم خیلی راحت میتونیم انجامش بدیم. پوزیشنش رو اینجا قرار دادیم. من میخوام از قسمت راست وارد صفحه بشه، پس 530.7 یادتون باشه، یه جا یادداشتش کنید. اینو میارم خارج از کادر، اینجا یک کلیک میزنم، میام جلو 530.7 بیاد اینجا وارد صفحه بشه. از اول این پلی رو که بزنم اینجوری میاد وارد صفحه میشه. پس دوباره از اول این وارد صفحه. من میخوام خیلی سریع وارد صفحه بشه، ببینم همینه. آره خب روش کلیک میکنم، این رو به هم کیفریم ها رو به هم نزدیک میکنم چون میخوام سریع وارد صفحه بشه. از اول وارد صفحه میشه. حالا نوشته پایین این قسمت ها رو هم میزنم و بعد ساوند افکت و موزیک رو روش میارم. خب اینجا که عکس هم وارد صفحه میشه، یه سری نوشته کوچیک میخوام اینجا بذارم. مثلا یه دونه دوباره خارج از اینا کلیک میکنم و اینجا بنویسم مثلا delicious. خب اینا میام سایزش رو حالا میذاریم بزرگ باشه، اما فونتش رو میخوام یک فونت یک حالت نستعلیق، ولی نه نمیشه توی انگلیسی بگی نستعلیق، حالتی که
قروفر داشته باشه این خوبه. خب البته نه، یه چیزی که خوندم بشه. سایزشو کوچیک‌تر میکنم. اینجا نوشته دلیشس. خب این رو میتونیم مثلا یک مقدار کجش بکنیم. خب اینم یک حالت، حالا با ساوند افکت بیاد اینجا قرار بگیره حالت دلیشسش. دوباره یه دونه دیگه نوشته. شما میتونید روی همون هم نوشته‌تون رو بزنید، روی همون نوشته قبلی، ولی من میخوام جدا جدا باشه. این یکی رو می‌نویسم اسپیشال دیسکاونت، یعنی تخفیف ویژه داشته باشه. این میخوام نوشتهش ساده باشه، پس میام روی تا هما میذارمش، سایزش رو کوچیک‌تر، و این میخوام صاف باشه. صاف اینجا یک مقدار من زومش کنم که ببینیم مثلا صاف اینجا، یا مثلا میتونیم همینم کجش کنیم اینجا و کوچیک اینجا قرار بدیم، یا میتونیم دو تیکش کنیم، این تیکه رو بیاریم زیرش قرار بدیم. خب و اسپیشال رو بزرگترش بکنیم یه کوچولو. خب تو راستای زیریه قرار بگیره و سایزشون هم نه کوچیک باشه خوبه. فقط حرف اولش رو من میام بزرگ میذارم، دی رو هم بزرگ میذارم و اوکیه. خب اینجا قرار میدم و میتونه صاف باشه. راستی یه چیز مهم، اگر شما بخواید ویدیو رو به عنوان شورت ویدیو توی یوتیوب یا استوری توی اینستا استفاده کنید، نحوه ذخیره‌اش رو بهتون آموزش میدم، پس همراه من باشین. اگر دوست داشتی یه کامنت بذار که بدونم از این سگ ویدیوها خوشت میاد. بریم ببینیم. خب نوشته که اینجا داریم اون تخفیفی که خورده. خب مثلا مثال میزنم 59,000 رنگ سفیدم بهش میذارم، مثلا 59,000 بوده و تخفیف میخوره یه عدد دیگه. خب اینو میبرم بالا، اینا اینجا قرار گرفتن. من میام دوباره یه دونه دیگه جای 59 میذارم 39,000، مثلا تخفیف خورده شده 39,000. اینو میام اینجا قرار میدم، میبرمش این نوشته ای که اینجا دارم میبرمش عقب که فعلا نداشته باشیم. ببینید روی 59,000 من میخوام یه خط بکشم بعد محو بشه و 39,000 بیاد. خب میام توی، حالا میتونیم روی خود 59,000 هم حالا کلیک بکنیم، میتونیم هم کلیک نکنیم بهتره. پن رو انتخاب میکنم، یه دونه خط روش میکشم. خب تو این قسمت فیلش رو نان میکنیم، استروکش رو فعال میکنیم. استروکش رو میخوام حالت مشکی بزنم و سایزش رو هم اینجا زیاد میکنم. تو این قسمت لینیر میتونه باشه، البته نه روی هم اوتر باشه خوبه. میارمش پایین. ببینید شما میتونید به این خطه یک کوچولو سایزش رو استروکش رو کمتر کنم. به این خط شما مثلا میتونید یک حالا افکتی که بدین که از روش رد میشه و 39,000 میاد. حالا من ساوند افکت رو میذارم و بعد ادامه رو میدیم. خب میرم تو پریمیر کامپوزر، اینو هم قبلا گفتم که چجوری باید نصبش بکنی، اینم نصبیه. تو قسمت ساوندا خب گزینه سووش این رو انتخاب میکنم، میام اینجا قرارش میدم. خب از اول پلی رو میزنم. خب اینجا صداش رو ما نداریم، بعضی وقتا پریمیر صدا رو به ما نشون نمیده بعد از اینکه حالا رندر گرفتیم. حالا صداش البته اینجا خیلی کم بیشترش میکنم. از این قسمت پایینم صدا رو من میارم بالا. چیکن داره، صدای چیکن رو اینجا ما داریم. خب و به محض اینکه عکسمون هم وارد صفحه میشه، ببینید اینا همه رو به ترتیب میخوام بذارم. عکس وارد صفحه بشه، اینا همه بعدش وارد صفحه میشه. خب این یکی هم ببرم عقب. البته همینا رو ما میتونیم نستش کنیم، ولی خب میخوام اینجا فعلا دونه دونه بهتر متوجه میشین، اینجوری بهتون بگم. خب این وارد صفحه میشه و بعد که دوباره عکس هم وارد صفحه میشه، باز دوباره میتونیم از یکی دیگه استفاده کنیم. از این یکی استفاده میکنم. این یکی هم باز میارمش بالا صداش رو. این رو هم نمیخوام، باز از همین کپی میگیرم برای این. ببینید خب این صداش بلند شد. خب دقیقاً همراه با ساوند افکتم، دیدی یه لحظه صدا بلند شد، همراه با ساوند افکتم سرعتش هم باید تنظیم بشه. پس میام اینجا یک مقدار فاصله‌شو کمتر میکنم که اینم سریع وارد صفحه شه. دیدین صداش رو؟ پس من صداش رو بعد کم کنم موقع رندر دیگه خیلی صداش بلند نباشه. خب
اینم وارد صفحه میشه و ساوند افکت رو میذارم. موقع دلیشس، یعنی این نوشته میخواد وارد بشه، روی خود دلیشس هم یه ساوند افکت دیگه میذارم. این بار میخوام از یکی دیگه بخوام استفاده کنم، از این یکی میخوام استفاده کنم. زوم، اینو هم ببریم بالا ببینیم صداش چیه. این شکل، این صداش حالا بهتره. ببینید دلیشس رو دیدین؟ و بعدی هم به همین صورت. اسپیشال هم باز از همین با آلت کپی میگیرم. خب باز اسپیشال رو میتونیم فاصله بیشتر بیاریمش. خب من همه اینا رو ببرم عقب، اینو بیارم تو راستای خود. خب این یکی هم دوباره صداش نیامد. خب حالا توی رندر میاد. خب دقیقا این همین صدایی که برای دلیشس اومد برای اسپیشال دیسکاونت هم میاد. برای این یکی هم صداش میاد. خب بعد میخوایم یه نوشته اینجا بیاریم، یعنی نوشته 59000. خب میتونیم از یه ساوند افکت دیگه استفاده کنیم، مثلا این یکی. خب باز این ساوند افکت صداش نمیدونم، از اینجا من باید بزنم صدای چیه. خب این خوبه. خب اینو میذارم برای 59000. یک مقدار یه سایزه. خب دقیقاً میخوام ساوند افکت دقیقاً روی خود زیر 59000 قرار بگیره. حتی میتونید دوتا رو بعد از این کارتون تموم شد دوتا رو انتخاب کنین و گروپش کنین که وقتی جابجاش میکنین با هم جابجا بشه. یه موقع اینو نبرین عقب اینجا بمونه که کلا خراب میکنه کارتون رو. اینجا خب حالا من یه دونه از اول بزنم صداها میاد. خب روی 59000 میاد اینجا یه کلیک میخوره که حالا میگم رندر میگیرم میبینید. خب به محض اینکه کلیک خورد من میخوام اون خطه این خطه بیاد روش. خب به محض اینکه کلیک خورد میخوام این 39000 رو ببرم کنار، این خطه میخوام بیاد روش. میتونیم از یه سری افکت ها استفاده کنین، مثلا این چه شکلی میشه؟ نه این خط خوب نیست. بعد از اینکه خط رو گذاشتم انتخاب کردم، خب 39000 رو ما کلا ببریمش کنار، 39000 رو بالا قرار بدیم چون اینو فعلا نمیخوایم. خب یه خط میکشه روش. خب بعد میخوام دوتاش محو بشه و بعد 39000 باز با یه ساوند افکت دیگه بیاد روی صفحه. خب دوتا برای اینکه محو بشه به محض اینکه اینجا گذاشتیمش، یعنی این افکت از روش که میره، میتونیم بیایم توی افکت کنترل اینجا بیایم اپاسیتی رو روی حالا یک کی فریم ایجاد کنیم، یک مقدار بیاریمش جلو و اپاسیتی رو کلا روی 0 بذاریم که کلا حذف بشه. دوباره اهرمون رو میاریم روی اولین کی فریمی که برای خط گذاشتیم، روی 59000 دوباره یه دونه کلیک میزنیم که دقیقاً روی هم قرار بگیره. دوباره گرافیک رو انتخاب میکنم، میام میذارم روی این آخریه و برای 59000 هم میام یه عدد 0 میذارم. عزیزانی که کار کرده باشیم متوجه میشین من دارم چی کار میکنم. اینجا محو میشه و بعد 39000 با یه حالا ساوند افکت دیگه وارد صفحه میشه که من میخوام برای 39000 انتخابش میکنم. خب میام اینجا انتخابش میکنم و میخوام یه دونه بک‌گراندم بهش بدم و بک‌گراندش میتونه حالا همین رنگ باشه، یک مقدارم بزرگتر باشه و یه ساوند افکت اینجا من خودم گذاشتم. این نیست، این خوبه، این صدای بوم باشه برای خب ببینم دقیقاً تو راستای خود 39000 بذارم اینجا. ببینید دقیقاً از اینجا. خب ببینم چه شکلی میشه. خب دقیقاً ساوند افکتم از اینجا باید باشه، پس میام اینجا قرارش میدم. دقیقاً تو راستای خود عددمون. دیدین؟ خب اونا محو شد. 39000. دیدین؟ خب حالا ادامهش رو من بیارم اینجا که کلا بک‌گراند و اینا هم رفت، اینا نباید از اینجا بره. یه موزیک هم میام میندازم برای آخرش که این رو انتخاب کردم. اینو میندازیم اینجا. خب از اول من صدا رو بلندش کنم. خب خوبه.
بلنده. پلی رو میزنم. دیدید این تیکه آخر صدا البته خب خیلی هم بلنده، ولی خب میخوام که شما بشنوید. دیدید اولی این صدای چیکن اومد بالا اول، ولی خب چیکنه فکر میکنم صدای باید زودتر بیاد. خب یکم دیر اومد برای چیکن. خب یک مقدار میارمش عقب‌تر. خب یکم باید بیاد جلوتر، اشتباه گذاشتم. خب از اول. خب یک مقدار دلیشزم باید یه کوچولو بیاد جلوتر که قشنگ باید صدا دقیقاً میکس باشه، یعنی دقیقاً باید روی خودشون. دیدین؟ خب یه بار دیگه. خب میتونه 39,000مون کجاست؟ اینجاست. میتونه یه افکت هم بهش بدیم. خب بذار یه بار دیگه اینجا رو برم. خب یعنی یه افکت، بذاری من برم روش قرار بگیرم، بیام توی افکت ها، مثلا یه بلار روی همینم بندازم ببینم چه شکلی میشه. خب آره اینم خوبه. یه کوچولو بلارشو کمتر کنیم، بیایم اینجا. خب یه کوچولو هم صدا رو بعد ببریم زودتر. نه یکم میبریم جلوتر. دیدین؟ خب من حالا میام اینجا رو کامل میزنم و پلی رو از اول. خب اون روش خط کشیده شد. البته روی خط کشی شده هم ما میتونیم یه دونه حتی ساوند افکت بذاریم دیگه. بذار اینجایی که خط روش میاد، دقیقاً اینجا کجاست؟ دقیقاً این بلارمون اینجا خط که روش میاد. من یه ساوند افکت خط هم گرفتم فکر میکنم. آره دراوینگ. اینو میام میذارم اینجا. البته اینجا بذاریم بهتر. البته یه خط خیلی صداش کمه. ببینید یه سری جاهاشو باید حذف کنم. خب مثلا صداه اینجا خوبه. اینجا صداش بلندتر میشه. خب خط این بود. دیدین صدای اومد روی خط. یکم اول عقب‌تر از اینجا میشه. خب یکم جلوتر. یه بار دیگه. یک مقدار کنترل زد برگرده عقب. نه بعد بیاد هنوز یک مقدار جلوتر. من باید بیارمش جلوتر، میبرم عقب. خب به محض اینکه خط محو میشه من باید کات کنم این قسمت رو کات میکنم. خب حالا از اول میرم پلی. خب بعد این 39,000 اینکه بیشتر تاکید روی 39,000 باشه، میتونیم 39,000 رو زومش بکنیم. من روش کلیک کردم، میام توی افکت کنترلم و سایز اسکیل اینجا یه کلیک میزنم، میام جلوتر. خب و میام 120ش میکنم. خب البته یک مقدارم این رو و ببریم بالاتر. ببینید من یک کیفریم از قبل آماده کردم و بعد اینو زیادش کردم. خب و از اونجایی که چون میخوایم 39,000 یک مقدار بیشتر بمونه روی صفحه، همه اینا رو باید بیاریم جلو. اینا رو میاریم جلو. خب حالا میام دوباره اینجا رو من دابل کلیک کنم، این قسمت رو که شما ببینید دوباره. خب 39,000 خیلی دیر اومد، یعنی به محض این که من این رو میزنم از همین جا باید این شروع بشه، یعنی بزرگ شدن 39,000 شروع بشه. الان پلی رو میزنم. خب یعنی به محض اینکه اومدیم روی افکت 39 باید کلا از اول کیفریم هامو ایجاد بکنم.
تموم تا اینجا. حالا میخوایم بریم برای رندرش، باید بیایم دقیقا اون قسمتی که میخوایم رو ببندیم که گفته بودم با مارک اوت میبندیمش، میبرمش اول حالا ویدیوم قرار میگیره و مارک اینم میبندیم، یعنی دو طرف رو باید ببندیم. این که گفتم نستش کنیم، ببین همه اینا رو بعد اینکه کاراتون انجام دادیم همه اینا رو انتخاب بکنیم، راست کلیک میکنیم و قسمت میایم نست رو کلیک میکنیم، اوکی رو میذارم. الان دیگه به راحتی این میتونه اینجا قرار بگیره و شما اگه بخواید ادیتی انجام بدین روی خود نست دابل کلیک بکنید و ادیت ها رو بیان اینجا انجام بدیم. حالا من ابتدا و انتهای ویدیوم رو بستم و تهش ببینم کجا بود، اینجا. خب میتونه آخر ویدیو صدای موزیکمون کم بشه. خب میتونیم اینجا رو انتخاب کنیم، اهرممون بیاریم جلو، یکی فریم دیگه و این قسمت رو بیاریم پایین، ببینیم چه شکلی شد. میتونم کم نشه ولی من نمیخوام کمش کنم، میتونیم کمش نکنیم. اهرمم اونجا قرار میدم، کنترل ام رو میزنم، چون رکورد میکنم عمل نمیکنه، میام تو قسمت فایل، اکسپورت و مدیا، کنترل ام رو روش کلیک میکنم. تو این قسمت جاش رو مشخص میکنیم، اینجا بنویسم فراید، البته به صورت ویدیو، حالا فراید چیکن فینالم تش بزنیم، سیو رو میزنم، جاش رو مشخص کردم. تو قسمت ویدیو اینجا ببینید اگر روی مچ سورت، ببینید اگر شما میخوایم مثلا یه تایم، یه حالا روی فول اچ دی باشه، روی اچ دی باشه، اگه اینا رو انتخاب بکنی ببینید کلا میاد اون حالا اون فول اچ دی رو برای شما میده، یا مثلا اینجا فریم میتونه انتخاب کنی که حالا میخوایم بر حسب 25 فریم باشه و بقیه گزینه‌ها. حتما قسمت رندر از ماکسیموم و یوز ماکسیموم تیک خورده باشه. میایم تو قسمت پایین، اینجا روی مین 4 و 1 اوکیه، میام تو قسمت پایین روی 2 پس، اینجا رو حتما روی 2 پس باشه که حالا برای ویدیوهای کوتاه مهم نیست که روی 1 پس هم خوبه، ولی برای ویدیوهای بلند حتما روی 2 پس. 5 به 10 باشه، اینجا می‌نویسه که چند مگه. و الان که من اومدم اینا رو حالا خودم دستی تنظیم کردم، ببینید که کل بک‌گراند رو داره میگیره، مشکیای دورش هم هست، ولی من فقط میخوام این خود استوری باشه. پس میام مچ سورس رو میذارم، دقیقاً همون چیزی که مچ کردیم باشه که کلا اینا دوباره تنظیماتش طبق اون کاری که ما انجام دادیم تغییر کرد. پس روی مچ سورس کلیک بزنید وقتی تنظیمات رو انجام میدین، اگر دیدین اطرافتون باز مشکی شد روی مچ سورس بزنید. حالا میام تو این قسمت اکسپورت، شما میتونید مستقیم اکسپورت بگیرید، اگر تایمتون کمه ایراد نداره، اگه تایمتون زیاده حتما از مدیا انکودر استفاده کنین که هم کیفیت بالا داره هم سرعت میبره بالا و زودتر براتون رندر میگیره. اینجا مدیا انکودر، توی این قسمت کلیک میکنیم و پلی رو میزنم و الان شروع میکنه به رندر گرفتن. دوبار رندر میگیره چون تو پس رو ما انتخاب کردیم که مطمئنه با کیفیت بالا برامون بگیره. حالا میام اینجا، میبینید که اینجا بهمون نشون میده.